سلام دوستان، به دومین جلسه مینی دوره بارونی خیلی خوش اومدین. قراره توی این جلسه دوخت این جیب پالتویی بسیار زیبا و شکیل رو با همدیگه کار بکنیم. بریم برای دیدن آموزش. معمولا اولین قسمتی که توی لباس ها دوخته میشه قسمت جیب هاست، چون کار تا سبکه ما باید اول جیب ها رو بدوزیم و بعد بقیه مراحل کارمون رو انجام بدیم. توی این بارونی من میخوام یک جیب پالتویی بدوزم که برای اون جیب اول باید بیام و الگوشو طراحی کنم. برای طراحی الگوی این جیب، در واقع برای طراحی نقاب این جیب، میام و یک خط صاف پایین به اندازه طول دهانه جیبم میکشم. طول دهانه جیب برای من توی این بارونی 14 بود، پس این خط از این قسمت تا این قسمت به اندازه 14. وسطش رو پیدا کردم، این قسمت میشه از اینجا به اندازه 10 الی 12 سانتی متر بالا میرم که من اینجا 11 سانتی متر این خط رو کشیدم. از این انتها به اندازه 8 سانتی متر، از اینجا هم به اندازه 8 سانتی متر بالا رفتم و این نقاط رو به این قسمت بالا وصل کردم و جیب من به یک حالت 5 ضلعی در اومد. حالا من اومدم از این خطهای عمودی که اینجا دارم و دیواره های جیبم میشه به اندازه 3 میل بیرون اومدم. از اینجا 3 میل بیرون اومدم، از اینجا هم 3 میل بیرون اومدم و این نقطه 3 میل رو وصل کردم به این انتها. یعنی الان دیواره جیب من این خط قرمز رنگ میشه که وقتی که دوخت رو انجام دادم شما دلیل این کارم رو متوجه میشین که چقدر همین 3 میلی که از دیواره ها بیرون اومدم توی زیبایی کارم تاثیر داره. دور تا دور این الگو رو قیچی میکنم و روی پارچه میندازم. خب ما به 2 تا نقاب جیب احتیاج داریم. من برای این نقاب جیب باید 2 تا تیکه پارچه داشته باشم. پارچه اول رو اومدم از جنس خود پارچه بارونی انتخاب کردم، پشتش رو لای کاغذی چسبوندم. این پارچه بارونیه. پارچه دوم رو از پارچه آستر برداشتم، پشت پارچه آسترم رو لای حریر چسبوندم و میخوام یک سمتش آستری باشه، چون اگر بخواد دوتاشو از خود پارچه بارونی استفاده کنیم خیلی جیبمون حجمش ضخیم میشه. حالا نکته این که ما حتما وقتی داریم جیب میدوزیم باید پارچمون رو لای بزنیم. شما قبل از اینکه لای بزنین ببینید، با اینکه پارچه من بهتون نشون دادم که پارچه‌ایه که پشت خود پارچه لای چسبیده، ولی باز یک دور لای کاغذی زدم. بهتر بود که از لای کاغذی مشکی استفاده کنم، ولی چون میخواستم توی تصویر مشخص باشه لای کاغذی سفید زدم. خب برای اینکه لای رو بچسبونیم شما اول یک تیکه از پارچه‌تون رو تست اتو بگیرین، روی یک تیکه پارچه لای رو بذارین، اتو رو بذارین، ببینین پارچه‌تون در برابر چه مقدار حرارت مقاومت میکنه. درسته که ما میگیم پارچه های بارونی رو نباید اتو کنیم، ولی اینجوری هم نیست که هیچ اتویی زده نشه. یک مقدار تست روی یک تکه از پارچمون تست اتو میگیریم، ببینیم تا چه مقدار حرارت اتو رو میتونه تحمل کنه. از یک مقداری به بعد پارچمون شروع میکنه جمع کردن. درجه اتومون رو روی اون مقداری که میدونیم دیگه پارچه رو جمع نمیکنه تنظیم میکنیم و لای کاغذیمون رو میچسبونیم. خب من دور تا دورش رو اضافاتش رو قیچی نمی کنم. میخوام اول دوختم رو انجام بدم بعد قیچی کنم. این کار خیلی کارم رو تمیزتر در میاره. 2 تیکه پارچه رو روی همدیگه میذارم. الان رو و روی پارچه به سمت همه، اینجا پشت پارچه است، اینجا رو به رو قرار داره و این مسیری رو که با خودکار حرارتی مشخص کردم رو میدوزم. خب درجه دوخت رو بهتر یک مقدار کم بکنم. من میذارم روی تقریبا 1.5 و شروع میکنم به دوختن. قسمت پایین رو نمیدوزیم، ولی این دیواره ها و کناره ها رو باید بدوزیم. ابتدای دوختم رو محکم کاریش رو انجام میدم و میدوزم. اگر درجه دوختتون رو کم نکردین هیچ اشکالی نداره، ولی حتما به این زاویه ها که رسیدین درجه رو باید کم بکنید. من به این زاویه ها حتی درجه دوختم رو از 1.5 هم کمتر میکنم. و الان درجه دوختم رو میذارم روی 1. دوباره میذارم روی 1.5.
دوباره میذارم روی 1. ببینید به زاویه ها که میرسم سوزن توی پارچه میمونه، پایه رو بلند میکنم، کار رو میچرخونم. خب حالا دیگه میتونم اضافاتش رو قیچی بکنم و این نقاب جیب رو برگردونم. نقابای جیب رو سبک کردم و یه اتوروش زدم. حالا میخوام یه دوخت نمایشی روی کارم بزنم. این دوخت سلیقه‌ایه، میتونید داشته باشید، میتونید نه، ولی خب زیبایی کارتون رو خیلی بیشتر میکنه. ببینید من الان روی یک دونه از این نقابا این دوخت نمایشی رو زدم. این دوخت نمایشی رو ما با نخهای روکار یا نخهای جیندوزی میزنیم. قبلا این نخها رو بهتون معرفی کردم. ضخامت این نخها خیلی زیادتر از نخهای معمولیه. یک حالت پنبه‌ای داره و نخ روکار بهش میگن. مارکی که من استفاده میکنم نخ روکار دلفینه، نخ خیلی خوبیه. اینا به رنگ‌های مختلف تو سایزهای مختلف به این صورت دوکی هم به فروش میرسه که میتونید از خرازی اینو داشته باشین. کارتون رو زیبا میکنه. خب دوختش هم خیلی راحته. شما به جای اینکه نخ رو رو نخ معمولی بذارین، نخ روی چرختون رو نخ از این نخهای روکار میذارید. نخ ماسورتون هم که نخ معمولیه. من اول میام یه دوخت نیش این لبه میرم، این لبه پارچه رو میچسبونم به این لبه پایم و درجه دوخت بهتره که توی دوخت‌های نمایشی درجه درشتی باشه. من روی درجه 3 تنظیم کردم. ردیف اول رو دوختم. ردیف دوم رو با یک فاصله مساوی از ردیف اول باید بدوزین. هم میتونین چشمی این کار رو انجام بدین، هم برای اینکه کارتون خیلی تمیز در بیاد میتونید با خودکار حرارتی خط بکشید. من حدوداً 8 میل از لبه پهلوها فاصله گرفتم، یک خط کشیدم که خط دوم رو، دوخت دوم رو که میخوام بزنم دوخت صاف و یک دستی داشته باشم. تو این مرحله باید کیسه جیبمون رو طراحی کنیم. کیسه جیب رو میتونید به صورت مختلف طراحی داشته باشین، اما چون دهانه جیب به صورت اوریبه، برای اینکه کیسه جیبتون کارایی بیشتری داشته باشه بهتره که پایینش رو هلال کنین و این هلال رو یک مقدار متمایل کنید به یک سمت. ببینید هلالش رو یه مقدار تمایل داره. برای هر سمت جیبمون ما 2 عدد کیسه جیب احتیاج، 2 تا تکه برای کیسه جیب احتیاج داریم که اینها رو میتونید از پارچه آستری یک پارچه ظریف و نازک تهیه کنید. کیسه های جیبی که آماده میکنین، یکی از این کیسه ها به اندازه 2 الی 3 سانتی متر از لحاظ بلندی و قد، ببینین از لحاظ بلندی کوچکتر از اون یکی تکه باشه که حالا بعد توی دوخت دلیلش رو بهتون میگم. شما میتونید کیسه ها رو به همین صورت استفاده کنید. میتونید یه کار دیگه هم بکنید. یه تیکه نوار از جنس پارچه بارونیتون رو پایینش رو سردوز بکنید. به این صورت بذارید بالای اون تکه‌ای که بزرگتر. ببینید گفتم یکی از این تکه ها از اون یکی بزرگتره. این نوار رو من به فرم دیوارهاش رو به فرم همین هلالی که هست در آوردم، پایینش رو سردوز کردم. این رو میخوام بذارم اینجا و وصلش کنم به کیسه جیبم. چرا این کار رو میخوام بکنم؟ به خاطر اینکه وقتی که جیبم رو دوختم، دهانه جیب وقتی باز شد از داخل پارچه آستر مشخص نباشه. وقتی که دوختم کاملا متوجه تمام این کارهایی که من میگم میشید. این تکه دل بخواهه، میتونید اصلا این تکه رو حذف بکنید و کیسه های جیبتون رو به همین صورت داشته باشین. این یک مرحله اضافه تره، ولی همین مرحله اضافه تر باعث میشه که کار شما بدون نقص باشه و کار خاصی داشته باشین. خب این تکه رو الان قسمت پایینش سردوز شده، یه دوخت ساده این قسمت ها میرن که این تکه رو فیکس بکنم به این کیسه جیبم. خب حالا تنه اصلی رو میاریم و دهانه جیب رو به سمت روی پارچه منتقل میکنیم. موقعی که الگو رو روی پارچه انداختیم جای دهانه جیب رو روی پشت الگو مشخص کردیم. این قسمت رو من یه تیکه نوار
لایه کاغذی چسبوندم که موقعی که دارم چرت میدم کارم تمیز در بیاد. خب حالا دهانه جیب رو به سمت رو هم منتقل میکنم و دیگه آماده است که جیب ها دوخته بشه. میام و این نقاب جیبی که آوردم رو مماس میکنم با این خط دهانه جیبم. از سمت این نقاب جیب رو میذارم که روی خوب نقاب جیب به سمت من باشه. الان اینجا روی خوب و تمیز نقاب جیبه، اینجا قسمت آستردارشه، روی خوبش به سمت من باشه و این نقاب جیب رو لب به لب این خطی که اینجا دارم فیکس میکنم و دوختش میزنم. برای دوختش هم شما باید مشخص کنید که میخواین پهنای دهانه جیبتون چقدر باشه. اگر که میخواین پهنای دهانه جیبتون 2 سانتی متر باشه که معمولا 2 سانتی متر هست، 1 سانتی متر باید از این لبه فاصله بذارید و دوخت بزنید. من با خودکار حرارتی این 1 سانتی متر رو مشخص کردم. الان فقط هدفم اینه که این نقاب رو من فیکس کنم. شما اگر که پارچتون پارچه بارونی نیست میتونید حتی این خط رو هم کوک بگیرید. من فقط میخوام فیکسش کنم، نمیخوام زیاد محکم بشه. درجه دوختم رو روی درجه معمولی میذارم و یه دوخت میذارم، حتی محکمش هم نمی کنم. به این صورت انگشتا رو میذارم که این دهانه جیب من سر نخوره، چون پارچه ممکنه که یک مقدار جابجا بشه. در همین حد که فیکس بشه. خب دوخت اصلیمون دوختیه که باید با کیسه جیب زده بشه. 2 تا کیسه جیب دارم. اون کیسه‌ای که کوچیک‌تره، این کیسه، روی دهانه جیبم میذارم. الان اینجا اگر که آستری شما یا کیسه جیب شما 2 رو داره که مثلا پشت و روش با هم دیگه فرق داشته باشه، اینجا پشت باید باشه، پشت کیسه جیبتون باشه. جوری میذارم روی این دهانه که سمت هلال جیبم، ببینین الان این جیب من یک فرم هلال داره، شیب داره. این شیب جیبم و این هلال جیبم به سمت خط مرکز جلو باشه. الان اینجا خط مرکز جلوه، پس به این صورت تنظیمش کردم. و اگر هم که پشت رو داره، اینجا الان پشت آستری من یا پشت حالا کیسه جیب منه. بعضی از کیسه های جیب یا آستری ها پشت روشون با هم دیگه فرق دارن. خب این رو جوری روی این دهانه جیب میذارم که این اضافاتش از 2 سمت دهانه جیب به یک اندازه باشه و دوخت میزنم. حالا دوخت رو از کجا تا کجا بزنم؟ ببینیم اینجایی که دهانه جیب من شروع شده، اینجا رو علامتش رو میزنم. ببینید دقیقاً اینجا رو خطش رو میکشم و اینجایی که دهانه تمام شده، اینجا از این قسمت تا این قسمت رو میدوزم، نه 1 میل بیرونتر و نه 1 میل داخلتر. خب برای اینکه دوختم دقیق باشه، اولا که باید به اندازه هر مقداری که اینجا دوخت کردم اینجا هم دوخت بکنم. پس من میرم به اندازه زاپاس دوخت 1 سانتی که اینجا گذاشته بودم، این رد این قسمت رو هم میندازم و میام دوختم رو انجام میدم. خب یه چند تا سوزنم تو زاپاسای دوخت زدم که دوختم که آستریم تکون نخوره. ببینین از اینجا، برای اینکه این دوخت ابتدا و انتها دوخت تمیزی باشه، نمیام سوزنم رو از اینجا بذارم و شروع به دوخت بکنم. من تمامی دوخت ها رو دارم با نخ غیر همرنگ انجام میدم که توی تصویر واضح باشه. شما قطعا باید نختون همرنگ کارتون باشه. میام یه مقدار میرم جلوتر، سوزن رو میذارم، سوزن توی چرخ میمونه، پایه رو بلند میکنم، میچرخونم و حالا دوخت میزنم. میام تا این علامت اینجا رو با یه درفش یا یک سوزن علامتش رو مشخص میکنم. درجه دوختتون بهتره که درجه دوخت متوسط رو به پایین باشه. من روی 2 میذارم. به این صورت این رو میدوزم. ببینین هنوز یه کوچولو اینجا فاصله داره. اینجا من به اندازه نصف بخیه ببینید فاصله دارم تا برسم به این علامت. پس میتونم درجه دوختم رو ریزتر بکنم تا برسم به این علامت. خب الان دوباره سوزن توی پارچه میچرخه،
درجه دوختم رو برمیگردونم سر همون حالتی که بود و به اندازه زاپاسی که گذاشته بودم اینجا رو میدوزم. خب تا کجا دقت کنین؟ تا این علامت، تا انتهای این نقاب جیب. این رو اینجا میذارم، برآمدگیش قشنگ مشخصه. تا اینجا رو باید بدوزم. دوباره میبینم یه کوچولو هنوز به اندازه نصف بخیه فاصله داره. دوباره درجه دوختم رو کم میکنم، چون اگر با دوخت اون قبلی 2 دوخت میکردم از این علامت میزد بیرون، از این حد فاصل بخیه هم میومد بیرون و دیگه کارم خراب میشد. خب دوختم رو زدم، سرقائمش رو میزنم و چکش میکنم ببینم آیا ابتدا و انتهای دوختم مناسبه یا نه. خب چکش چجوریه؟ این رو میدم کنار ببینم انتها. ببینین الان، ببینین هنوز یک کوچولو اینجا من جا دارم. اینجا خوبه، اینجا دقیقاً کنار این نقابه، ولی اینجا ببینین یه دونه دیگه جا دارم. یه دونه دیگه این بخیه رو میزنم، چون اگه اینو درست نکنین موقعی که چرت دادین این گوشه ها کیس وای میسه. باید تا اینجا باشه. الان دیگه خوب شد. نگاه کنین الان دقیقاً افتاد این یه دونه کنارش. خب حالا کیسه دوم رو میذارم. خب موقعی که میخوام کیسه تکه دوم کیسه رو بذارم، اگر که کیسه من این نوار بالا رو داره حواسم باید باشه این نوار بره زیر، یعنی به این صورت. این نوار میره به سمت تنه و الان پشت کیسه به سمت من قرار داره. دوباره این لبه کیسه رو مماس میکنم با لبه این خط دهانه جیبم به این صورت. 1 سانت هر چقدر که اینجا رفتم دوختم اینجا هم علامت میزنم و شروع میکنم به دوختن. منتها برای دوختش دیگه مثل این نیست که از این ابتدا شروع کنیم به دوختن. ببینید برای این از این دهانه جیب، از این سر دهانه جیب تا این سر دهانه جیب رو دوختیم. اینجا یه 2 سانت میایم پایین تر از اینجا، از این خطم. ببین اگر این خط رو بکشم بیاد، از اینجا یه 2 سانت میایم پایین تر میدوزیم. این فاصله رو میدوزیم. من زاپاس دوخت هر چقدر اینجا مشخص کرده بودم اینجا هم علامت زدم. ببینید موقعی که دوختم این تکه پایینی باید دوختش طولش بلندتر از تکه بالایی باشه. ببینید تکه بالایی کوچیک‌تره. حالا باید این وسط رو، این خط دهانه جیب رو چرت بزنم. این رو از وسط تا میکنم، چرتش رو میزنم. این خط رو بهتره که منتقل کنم به قسمت پشت. کجا میشه؟ حد وسط این دوتا میشه. خب ببینید این میشه دهانه جیب رو حد وسط این دوتا دوختی که اینجا دادم این میشه. یه چرت میزنم اینجا رو، اول یه چاک میدم. حالا این دهانه جیب رو برش میزنم. تا کجا برش بزنم؟ ببینین انتهای این دوخت میشه اینجا، انتهای این دوختم میشه اینجا. دوخت کوچیکو میگم، تا اینجا نمیدوزم. یه 2 سانت از دوخت کوچیک میام پایین تر، از اینجا هم یه 2 سانت میام پایین تر. این حد فاصله رو من برش میزنم. کیسه های جیبم رو از زیر میدم کنار که کیسه های جیب رو برش نزنم. اینو تا اینجا. حالا از اینجا به بعد به صورت یک خط قریب، ببینید قریب برش میدم تا سر دوختم. اینجا هم همینطور با دستم از زیر کیسای جیب رو دادم کنار، فقط الان تنه داره برش میخوره. اینجا هم دقیقا تا بیخ دوختم. این بیخش رو نمیتونیم همیشه با قیچی بزنیم، با بشکاف میزنیم. میذارم کنار دوختم، کوچولو که بکشم این آخرش باز میشه. این 1 میل آخر خیلی تو برگشت مهمه. خب حالا اون سمت هم همینطور.
کیسای جیب رو با دست میدم کنار و دهانه رو چرت میزنم. از اینجا میرم تا بیخ دوختم. ببین اینجا تا بیخ دوختم نمیره. این رو اول برش بزنم. اینم از اینجا میره تا بیخ دوختم. این آخرارم که حتما ببینید بشکاف رو میذارم اینجا انتهای دوخت، کشمش میره جلو، باز میشه اینجا. خب حالا کیسه ها رو برمیگردونم به سمت داخل. و باید حالا اینجا اتوکاری انجام بدم تا کارم تمیز باشه. این مثلثیایی که اینجا درست میشه رو فعلا نمیخواد بدید بیرون. فعلا مثلثی ها رو باشه. کیسه ها رو برگردونید. خب اتوکاریش یه قلقی داره. بریم با هم دیگه اتوکاریش رو انجام بدیم. خب برای اتوکاریش باید این درز ها به صورت درز باز اتو بشه. ببینین تکه بالایی این درز سجاف و درز دهانه جیب به صورت درز باز اتو بشه. برای پارچه های بارونی به هیچ عنوان اتوی بخار استفاده نمی کنیم، فقط اتوی خشک. من تست اتومو قبلا گرفتم، میدونم چه حرارت اتویی مناسبه برای پارچه من. اگر از اون مقدار بیشتر بشه پارچه من جمع میشه. پس تست اتو رو ببینین چقدر تاکید میکنم، حتما بگیرید. ببین تکه های مثلثی هم هنوز رو قرار دارن. این دوتا تکه اینا رو هنوز به سمت داخل ندادم. حالا قسمت پایینی هم همینطور. خب حالا تکه زیری رو نگاه کنین. تکه زیری ما یه لایه دهانه جیب داریم که مال تنه اصلی بود. 2 تا لایه برای نقاب جیب داریم. یه دونه لایه هم برای آستری داریم. این لایه دهانه جیب و نقاب رو میدیم به سمت پایین و آستری رو میدیم به سمت بالا. پس ببینید یک سمت شد آستری، لبه زاپاس آستری، اینم که شد نقاب و دهانه جیب. حالا این رو اتو میکنیم به صورت درز باز. خب حالا از سمت رو ببینید اگر اینجاها یک مقدار چروک افتاد یه پارچه متقال روی کارتون میذارین و فقط با اتوی داغ، اصلا بخار نمیدین. حالا این مثلثی ها رو میدم سمت داخل. کیسای جیب رو به پایین، مثلثی ها رو میدم سمت داخل. کیسای جیب رو از زیر مرتب میکنم که لب به لب هم باشن، مماسه هم باشن. اون کیسه جیبمون رو یکیش رو، اونی که بالا قرار میگرفت رو یه مقدار بلندتر گرفتیم. الان قشنگ دوتا لب به لب هم میشن. اگر نمیگرفتین یکی از کیسه هاتون بزرگتر از اون یکی کیسه تون میشد. خب و حالا مثلثی هم دادم داخل. یه اتو روی این قسمت میزنم. ببینید این شکلی میشه. پارچه متقال حتما گذاشته بشه. حالا این نقاب جیب رو باید بیارید بالا و تا کنید جوری که حدوداً نیم سانت 1 سانت بالاتر از این خط قرار بگیره. این شکلی. و این دوتا فاصله هم باید به یک اندازه باشن. دقیقاً پهنای جیبی که از هر طرف در نظر گرفتم 4.5. این رو یه اتو روش میزنم. خب به این صورت. حالا باید برم و اینجا رو یه دوخت بزنم. از اینجا تا اینجا. اینجا خط تا افتاد دیگه. این قسمت رو یه دوخت بزنم که دیگه
این بر نگرده و کیسه جیبم رو هم بدوزم. موقعی که داشتیم الگوی نقاب جیب رو میکشیدیم بهتون گفتم که این پهلوها رو به اندازه 3 میل برید بیرون و یعنی اینجا از اینجا 3 میل بیشتر باشه. دلیلش اینه که وقتی شما این نقاب جیب رو برمیگردونین به سمت پایین، این قسمت ها از اینجا نزنه بیرون. اگه اینها مساوی باشه خیلی راحت این دیواره های این قسمت از زیر این قسمت دیده میشه، ولی وقتی 3 میل بیشترش میکنین دیگه وقتی برمیگرده از اینجا این دیواره های زیری پیدا نیست. این هم یه نکته خیلی ریز ولی حرفه‌ای که کار شما رو سکه‌دار میکنه. خب بریم برای دوختن دیواره های این قسمت و دهان و کیسه جیب. برای دوخت این قسمت اول چک میکنم که کیسه ها قشنگ رو به پایین باشن. حالا این قسمت رو اتوش رو که زدم این رو میدم بالا، یه دوخت این قسمت میرم. اینجا هم همینطور. ببینید نمیکشمش، موقعی که این رو برگردوندم این رو نمیکشم بالا که این قسمت ها کیس بیفته، همون حالت تای خودش. خب این از نقاب جیب. ببینید وقتی جیب رو باز میکنیم به خاطر اون تکه‌ای که بالا دوختیم شما آستری رو نمیبینید، ببینید قسمت پارچه اصلی رو میبینید. اگر اینجا این تکه‌ای که دوختیم رو اضافه نمیکردین جیب که باز میشد آستری پیدا بود و حالا جلوه قشنگی نداشت. خب حالا میام کیسه ها رو میدم کنار. کیسه ها حتما چک میکنم رو به پایین باشه، اشتباهی کیسه ها بالا نباشن و دور تا دور کیسه ها رو میدوزم. خب این از جیب ما که بهتره چون قرار آستری ما آستری باز باشه. اگر که سردوز دارین دور تا دور کیسه جیبتون رو سردوز بزنید چون آستری بازه. اگرم که نزدین که اشکالی نداره. اینم از جیب پالتویی. برای این قسمت شما میتونید اینجا رو یه دکمه بزنید، میتونید بست بزنید، میتونید از این دکمه های پرسی فلزی بزنید. من از این دکمه استفاده میکنم که سایز بزرگترش رو میخوام برای جلوی بارونیم بدوزم، میخوام با هم هماهنگ باشه. خیلی ساده با نخ و سوزن رو اینجا دوخت میزنم و جیبم به همین زیبایی میشه. حالا ممکنه شما دیده باشین که توی بعضی از آموزش‌ها اینجا رو یه دوخت بزنن که ثابتش کنن. من دوست ندارم این دوخت رو، چون دوخت نمایشیم رو زدم دیگه، دوست ندارم دوخت دیگه ای روش باشه. با همین دکمه اینجا رو فیکس میکنم. شما میتونید از جیب کاپشنی هم برای این مدل بارونیتون استفاده کنید. جیب کاپشنی رو قبلا آموزشش رو توی این مینی دوره کاپشن پرند بهتون دادم. لینک آموزش بالا هست، ویدیو بالای صفحه نمایش داده میشه. اگر دوست داشتین میتونید این ویدیو رو ببینید و اون جیب رو روی بارونی خودتون داشته باشید.